خداوند به نام عیسی مسیح برای امروز خداوند برای اینکه اجازه دادی با عزیزانت، با فرزندانت، با خادمینت، با رهبرانت، با اونهایی که خداوند دعوتشون کردی تا برای ملکوت تو بایستن، برای پادشاهی تو خداوند نه کار بلکه شاهکار کنن، خداوند برکت تو میطلبم بر تک تکشون و به نام عیسی مسیح میخوام که با حضورت خداوند ما رو مس کنی، ما رو تجهیز کنی، ما رو آماده کنی، ما رو از زمین آزاد کنی خداوند و در بعد روحانی خداوند رو تجهیز کنی تا بتونیم در این حال که پاهامون روی زمین خداوند و اما سرمون در آسمان سیر بکنه. باشه خداوند از آسمان بگیر و به زمین بدیم، باشه که خداوند دست و پاهای تو روی زمین باشیم. ممنونیم خداوند برای اینکه ما رو دعوت کردی که ما رو مس کنی، ما رو تجهیز کنی تا بتونیم پادشاهی تو رو، ملکوت تو رو خداوند همچنان که در آسمان است در زمین به انجام برسانیم. هرچند ضعیف خداوند اما خداوند با غیرت برای تو. ممنونم خداوند، ما رو مبارک کن، جمع ما رو خداوند برکت بده، ساعت ما رو همینطور خداوند به طور خاص خداوند نت اینترنت خداوند چه عزیزانی که راه دور هستن چه نزدیک هستن خداوند تو محافظت کن تا بتونیم خداوند وقت نیکویی با هم داشته باشیم بدون که قطع و وصل بشیم. با شکرگزاری به نام مسیح عیسی می طلبم. آمین. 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 خب ایتون باشه، درباره عطای روحانی صحبت کردیم. درباره صحبت کردیم که خدا دنبال مردان و زنانی میگرده که بتونه به اونها اعتماد کنه، اونها رو عطایای خودش رو تقسیم کنه، اونها رو مس بکنه تا بتونه دست و پای خدا روی زمین باشن. راجع به لیست عطای روحانی با هم صحبت کردیم، راجع به داشتن عطای روحانی صحبت کردیم، راجع به اینکه در واقع آیا ایمانداران عطا دارن یا ندارن صحبت کردیم و دریافت عطایا رو یه مقدار صحبت کردیم و امروز میخوام در درس دوم از سری درس‌های عطای روحانی در واقع توی اون هفت لیستی که به نوعی با هم اشاره کردیم، امروز میخوام یه نگاهی دیگه، یه تقسیم بندی دیگه در واقع به عطای روحانی داشته باشیم. وقتی ما عطای روحانی رو در واقع نگاه میکنیم به دو تا گروه مختلف یا به دو گروه کلا تقسیم میشن. کل عطایایی که خدا میده، کل کاریزمایی که خدا میده، کل هدیه‌ای که خدا میده، کل نعمتهایی که خدا از آسمان میده در واقع به دو قسمت تقسیم میشن. یک، عطایای طبیعی. دو، عطایای ماورا طبیعی. عطای طبیعی عطایایی هستن که در این حال که دست خدا در کاره، همزمان در اون استعدادها، مهارتها، پتانسیلها، تالنتهای شخصی ما هم میتونه دخالت داشته باشه. از این دست عطایا مثل تعلیم، مثل تشویق، مثل رهبری، مثل مددکاری، مثل مدیریت، اینها در واقع عطایایی هستن که به نوعی تالنتها و استعدادها و تواناییها و سواد ما و تجربیات ما درش دخالت دارن. یا عطایایی مثل موسیقی، هنر، عطایایی مثل صنعتگری، عطایایی در واقع که به نوعی دخالت انسان هم درش هست. در این حال که کار خداست، خدا تجهیز میکنه، خدا مس میکنه که کار میکنه، اما به نوعی در واقع تالنت ها و مهارت انسانی هم داخلش هست. عطای ما فوق طبیعی یا ماورای طبیعی عطایایی که در اون هیچ مهارت و تجربه انسانی دخالت نداره، بلکه تماما دخالت مستقیم خدا در کاره. مثلا شفا. اینطور نیست که شما باید بری مثلا 10 سال پزشکی درس بخونی تا مثلا همه علوم رو یاد بگیری، آناتومی یاد بگیری، بیوشیمی یاد بگیری، پاتولوژی یاد بگیری که مثلا یه نفر میگه برادر من سرطان دارم، بگی به نام عیسی شفا بیار. احتیاج به تحصیلات نداره، احتیاج به تالنت در واقع زمینی نداره، احتیاج به در واقع به نوعی بگیم مهارت زمینی نداره. همه در واقع قدرت کامل خداست. یا آیات، یا معجزات، یا زبانها. اینطور نیست که شما مثلا بعد برید نمیدونم ادبیات زبانهای دنیا رو بخونید. نبوت، ایمان و عطایایی در واقع از این قبیل. پس به همین دلیل چیزی که در واقع اتفاق میفته اینه که این دو تا گروه عطایا رو در واقع میخوام برای شما بیشتر باز بکنم. میخوام یه مقدار راجع به عطایای مافوق طبیعی با شما صحبت کنم که به طور خاص توی اول قرنتیان باب 12 اومده. 9 تا عطا هست که وقتی این عطایا رو نگاه میکنیم، جالبه که مفسرین در واقع علم الهیات این عطایا رو در واقع به 3 تا از خصوصیت خدا تشبیه کردن. به خاطر سهولت یادگیری و فهم اومدن 3 تا خصوصیت خدا رو در واقع گذاشتن و این 9 تا عطا رو به این 3 تا خصوصیت از خدا یا سمبولیک در واقع نسبت دادن. اولی رو گفتن زبان خدا، عطایایی که زبان خداست. کدوم عطایا رو به زبان خدا معرفی میکنن؟ عطایای زبانها، ترجمه زبانها و نبوت. و اگر نگاه میکنی ستاش با زبان به نوعی سر کار داره. پس به همین دلیل
میگن این عطایا زبان خداست. عطای دوم به عنوان فکر خدا، کلام حکمت، کلام علم و تشخیص ارواح، چون قدرت تشخیصی داره. و سوم دست و بازوی خدا، مثل شفاها، ایمان و معجزات. پس به همین دلیل اومدن این 9 تا عطا رو سه به سه به نوعی تقسیم کردن به زبان خدا، فکر خدا و دست و پای خدا. چیزی که خیلی مهمه اینه اگر ما هر استعداد خدا دادی، هر مهارتی که تو زندگی کسب کردیم رو از بچگی، چه ارثی به ما رسیده، چه رفتیم درس خوندیم، چه تجربه کردیم، چه تو محیط کار یاد گرفتیم، هر کدوم از این عطایا و مهارت‌ها رو به خدا تسلیم کنیم تا با قدرت روح القدس اون رو تبدیل به یه عطای روحانی مافوق طبیعی کنه، خدا این کار رو میکنه برای جلال نامش. پس هرچی که داریم، استعداد، توانایی، هرچی که داریم، ما میتونیم اون رو به خدا تقدیم بکنیم. ایمانداران وظیفه دارن که از همه مهارت‌ها و استعدادهای خود همراه با عطایا برای خدمت خدا استفاده بکنن. پس میخوام اینو به شما بگم، فقط شناخت عطای روحانی، اون 27 تایی که به نوعی لیست داریم در کتاب مقدس، به این خلاصه نخواهد شد، بلکه آنچه که ما داریم هم میتونه اضافه بشه، در واقع برای عطای روحانی برای خدا استفاده بشه. دنیا امروز داره پیشرفت میکنه، مدیا داره پیشرفت میکنه و مثلا یک نفر توی کار وبسایت مهارت داره، اوکی، میاد خداوند از تمام استعداد من استفاده کن برای جلال نام خودت. یه نفر توی در واقع رسانه‌های مثل فیسبوک، مثل تلگرام، مثل چیزهای مختلف مهارت داره، خداوند از این استعداد من استفاده بکن. و اگرم نگاه میکنید واقعا خدا از اینها استفاده میکنه و چقدر هم خوب و زیبا استفاده میکنه. یا یه نفر یه مهارتی داره، یه تلنتی داره، یه هنری داره، یا موسیقی بلده، ضربی بلده، حتی آهنگری بلده، قالی بافی بلده، نمیدونم کار با دکور بلده، هر چی که میتونی، آشپزی بلده، حتی مهارت تو هر کاری میتونه، در نهایت خداوند رو از این برای جلال نامت استفاده کن. من میخوام اینو مستش کنی به عنوان عطا. پس اگر یه زمانی به هر حال شنیدید که یه نفر مثلا میگه که من عطای رانندگی دارم، بهش نخندید، بگید کجای کتاب مقدس اومده. نه، خدا رو شکر، در واقع این شخص خودش رو در واقع تقدیم خدا کرده، استعدادش رو تقدیم خدا کرده، خدا مستش کرده، با قلبی در واقع پر از شفقت میاد مردم میبره، ایمادارو میبره، به این میرسه، به اون میرسه، اینو به اینجا میرسونه، یه کاری براشون انجام میده. پس اینها هم میتونن جزء عطایای در واقع زمینی ما محسوب بشن یا عطایای طبیعی ما محسوب بشن. یه نکته دیگه که باید دقت کنیم، بعضی عطایا هستن که مهم نیست که شما اون عطا رو دارید یا ندارید، خدا از ما میخواد که اون کار رو انجام بدیم. مثلا مهم نیست شما عطای بشارت دارید یا ندارید، مبشر هستید یا نیستید، خدا از ما میخواد که همگی بشارت بدیم. یا سخاوت، اینطور نیست که در واقع بگیم که من عطای سخاوت ندارم پس هیچی هم نمیدم. خدا میخواد که در واقع از آنچه که داریم در واقع بر پیشبرد ملکوت خدا استفاده بکنیم. پس متوجه میشید بعضی عطایا هستن که در واقع به نوعی همگانیه و خدا از ما میخواد که استفاده کنیم. حالا ممکنه شاید به اون قوتی که دیگران عطاشو دارن استفاده نکنیم، یا به اون صورتی که دیگران خیلی خوب میتونن صحبت کنن ما اونو نداشته باشیم، اما دلیل نمیشه که در واقع اون چی که خدا از ما میخواد رو ازش دریغ بکنیم. اما میخوام یه مقدار راجع به چگونگی اهدای عطایا با شما صحبت کنم که این عطایا از کجا میاد و چطوری میاد و به چه شکل میاد. اگر نوت دارید یا قلم و کاغذ دارید به نوعی میخوام که یادداشت بکنید. ما توی اهدای عطایا هم سخاوت و بخشندگی پدر رو میبینیم، هم مسیح رو میبینیم و هم روح القدس رو. الان میخوام در واقع عطایایی رو که در واقع پدر میده و عطایایی رو که پسر میده و عطایایی که روح القدس میده رو با شما در میون بذارم. گروه عطایایی رو که پدر میده تحت عنوان گروه عطایای خدمتی معرفی میکنن. در واقع این عطایا رو خدا به عنوان پدر به کلیسا میده. رومیان باب 12 آیه 7 و 8 راجبه صحبت میکنه که شامل نبوت، خدمت، معلم، تشویق، نصیحت، مدیریت، سخاوت و بخشندگی، رهبری و رحمت. این عطایا رو پدر در واقع به کلیسا تقسیم میکنه. گروه عطایایی که در واقع مسیح یا پسر به کلیسای خودش میده بهش میگن گروه عطایای تجهیز کننده، مجهز کننده، که در افسسیان باب 4 آیه 11 راجبه صحبت میکنه.
راجب 5 تا خدمت هست به عنوان رسول، نبی، مبشر، شبان و معلم. مسیح با این هدف این 5 تا عطا رو به کلیسا بخشید تا اونها بتونن با رشد و بنای کلیسا، کلیسا رو به پوری قامت عیسی مسیح برسونن. گروه سوم، گروه عطای قوتی، عطایی که روح القدس در واقع به کلیسا میده. این عطای روح القدس در اول قرنتیان باب 12 آیه 4 تا 11 است. راجب کلام علم، کلام حکمت، ایمان، شفا، آیات و معجزات، نبوت، تمیز روح، زبانها و ترجمه زبانها. چرا اسم عطای کلاس رو گذاشتیم شناخت عطای روحانی؟ معمولا توی کلیساها تقریبا صدی 99 صحبت عطای روح القدس، عطای روح القدس. اما همه عطایا رو روح القدس نمیده. بخشی از عطایا ما رو روح القدسه. هم پدر عطایا رو میده، هم پسر عطایا رو میده، هم روح القدس عطایا رو میده. پس به همین دلیل نباید تمام عطایا رو مختص روح القدس اختصاص داد، چون بی حرمتی به پدر و روح القدس محسوب میشه. هر سه در تثلیث، در واقع بهتر بگیم تثلیث در بخشش عطایا با هم به نوعی کار میکنن و با چه سخاوتی هم کلیسا رو در واقع به نوعی تجهیز میکنن. اما یه نکته خیلی جالب وقتی تو این سه تا لیست نگاه میکنید اینه: نبوت تنها عطاییه که هم پدر، هم پسر و هم روح القدس با هم میدن، تنها عطای مشترکیه. به همین دلیل پولس اینقدر اصرار داره از میان تمام عطایا اول طالب نبوت باشید. میگه هر عطایی میخوای خیلی خوب، اما نبوت هم بگیر. شفا میخوای خیلی خوب، اما نبوت هم بگیر. میخوای معلم بشی خیلی خوب، اما نبوت هم بگیر. میخوای نمیدونم این بشی خیلی خوب، اما نبوت هم بگیر. نبوت تنها عطای مشترکیه در واقع که هم پدر، هم پسر، هم روح القدس. میدونی چرا؟ چون که هر سه مایلن با کلیسای خودشون صحبت کنن. آمین. پس به عنوان خادمین خدا اینو باید داشته باشید. ما فقط قرار نیست صدای روح القدس رو بشنویم، میخوایم از خدای پدر هم بشنویم و از مسیح هم بشنویم. بارها ما میشنویم دیگه، میگه که آره روح القدس به هم اینو گفت. اما افرادی هم هستن میگه که مسیح در رویا دیدم که مسیح به هم گفت. اونجا نمیگه روح القدس گفت، میگه مسیح به من گفت، یا مسیح رو در واقع در بیداری تجربه کردم، در دعا تجربهش کردم و مسیح من رو صدا زد، به اسمم صدا زد. معمولا ما راجع به صدای روح القدس میدونیم چیه، اما راجع به صدای عیسی و صدای پدر کمتر تجربه داریم. و باشه که به نام عیسی مسیح خداوند گوشهای درون ما رو مسح کنه که صدای هر سه رو بتونیم بشنویم. هر چند هر سه یک پیغام، یک هدف، با یک اقتدار صحبت میکنن، اما یه جایی هست که در واقع ما باید یاد بگیریم که از هر سه بشنویم. اگر روح القدس رو شنیدیم، مسیح هم شنیدیم، پس پدرم صحبت میکنه. آمین. شاید کمتر، شاید بیشتر، یکی بیشتر، اما خوبه یک بالانسی رو داشته باشیم. این نه فقط راجع به شنیدن صدای خدا، بلکه تو پرستش ها هم اکثرا من دیدم کلیساهای مخصوصا ایرانی اکثر سرودهایی که داخلش هست خب راجع به یا پسره یا روح القدسه، خیلی کم راجع به پدر هست. یکی چند تا سرود هست، خدای پدر نمیدانم، خیلی کم. معمولا واقعا کلیسای ایرانی احتیاج داره که خداوند سرایندگانش، پرستندگانش رو مسح بکنه، سرودهایی که میدن یا چیزهایی که میخونن در یک بالانس هر سه رو با هم جلال بدن. بعضی مواقع اینقدر ما در واقع مسیح رو جلال میدیم، اینقدر در واقع یا پدر رو جلال میدیم، زیاد هم به روح القدس جلال نمیدیم. تو دعاها نگاه کنید، عیسی خداوند تو رو شکر میکنم برای فداکاریت روی صلیب، ای پدر عیسی، پدر عیسی. اما چقدر میگیم روح القدس تو رو تمجید میکنم، از تو ممنونم که حاکم قلب منی، ممنونم روح القدس که منو ملزم میکنی، ممنونم که منو به راه راستی هدایت میکنی، ممنونم روح القدس که در واقع منو بلند میکنی، ممنونم که منو تقدیس میکنی، ممنونم که منو تبدیل میکنی. معمولا اکثرا راجع به روح القدس اصلا پرستش نمیشتویم، درسته؟ من به ندرت دیدم کلیسایی برم برای خدمت و ببینم که مردم روح القدس در واقع جلال میدن، روح القدس به نوعی پرستش میکنن، روح القدس تمجید میکنن، خیلی کمه. اما باشه به نام مسیح شما از توی کلیساتون هر جایی که هستی شروع بکنید، شروع کنید روح القدس رو تمجید کردن. یه مدتی مردم که در واقع به اندازه کافی پدر و پسر رو تمجید میکنن، شما کنید شروع کنید روح القدس رو تا یاد بگیرن، یاد بگیرن روح القدس هم احترام کنن و به روح القدس هم ببینن در تمجید و پرستش، ببینن در